بسم الله الرحمن الرحیم. ما در مدرسه علی ابن ابی طالب علیه السلام که آقای کاظم بهجتی کلاس شروع کرده، کلاسیس را و یک کورس را در زمینه مو که زده و درباره فمینیزم است، یعنی حقوق زن و فمینیزم. چون که بر حال امتحانم گرفتنی است و ما باید خبر استم که طالب علم بعض اوقات یادداشت نمونه دیگه. ما ایرا ویدیو را ریکارد منم و دمنی یوتیوب چینل خو میندازم. شما از اونجا کسا توخ کنین ساعت بس خوب است دمزی بانه چینل مرا هم سابسکرایب کستا کنین. ما درباره حقوق زن و فمینیزم میخوایی دیسکس کنی. امروز اولنا ویدیو رو ما میخواییم بسیار مختصر در خدمت شما عرض کنم. بنیادی طور پر که سوال میشه فمینیزم چی است؟ که اینترودکشن فمینیزم را ما باید بفهمیم که فمینیزم یعنی چی و باید ذهن نشین که است این مطلب را کنی. در یک تعریفی بسیار ساده و کلی، ما تعریف اصطلاحی بسیار دقیق نمونم، تعریفات زیاد شده. ما امیر میخوایم که فمینیزم یا فمینیستا میخواه خواستار ازی است که برابری جندر را در تمام فیلد، فرهنگی بگر، ترادیشنل بگر، ایژوکیشن بگر، اقتصاد بگر و مثل فیملی مسائل، اینها امو برابری زنها را کد مردا که است حقوق شیر رایش را میخواه. باز فمینیستا ایرمگه که در تمامی سوسایتی ها، در تمامی معاشره ها مو وقتی که ابزرو منی یا مشاهده منی میگنی که مردها که است اولویت داده میشه، مردها نظرات چی و امو لحاظ جندر بودن چی، از لحاظ سکس بودن چی ترجیح داده میشه و طرفش توجه داده میشه. لذا اینها میگه که این ترجیح باید که است داده نشنه، بلکه زنها هم باید ترجیح داده شونه. خب فمینیستا چی میگن؟ فمینیستا میگه که زنها یعنی امو فیمیل به خاطر جنسیت خود، به خاطر جندر بودن خود، به خاطر استرکچر خود سخت خود د منی سوسایتیز و منی سوسایتیا دوچار دیسکریمینیشن شده، یعنی دوچار تبعیض شده، دوچار ظلم شده، دوچار ناانصافی شده و دوچار انجستیس که است که از نا رویه ها اختیار شده. اینها را اینا خواستار شده که اینها باید در منی یک سوسایتی، منی یک معاشره باید ختم شونه. دیگه استیپ که ما میخواهیم مطالب بیان کردم در مراحل فمینیزم است، یعنی موج اول، موج دوم و موج سوم. یعنی سه مرحله را مشهور است بیان کردن در سلسله مراحل فمینیزم که در موج اول، یعنی در ویو اول، زنها در یوروپی ممالک حق رای نداشتن، حتی اوت انداخته نمیتونستن. اینها برای ازی ایولوشن شروع کردن، تحریک شروع کردن که زنها باید که مردها که متر حق اوت داره، زنها هم باید حق اوت داشته باشه. در موج دوم، یعنی سکند ویو، مربوط میشنه به تحریک آزادی زنان که در این موج، یعنی موج دوم، تقریبا در دهه 60 میلادی و قرن 20 که شروع شده، هدف و تارگت از اینا ای بوده که زنها برابری قانونی و اجتماعی باید در دست خو بگیره. این موج دوم. موج سوم تفاوت جنسیتی زن و مرد بود، یعنی زن و مرد را کمپیریزن کدو شروع کردن، دیفرنشیت شروع کردن که منیز نه فرق است نیه. خب بر حال در منی موج سوم بعضی فمینیستار ما میگنیم از لحاظ استرکچر، از لحاظ ساخت، از لحاظ بدن زن که درسته بعضی از تفاوت ها، یعنی اختلافات را کدی مرد داره، لیکن بنیادی طور پر مابین از که است کدام فرق نیه و باید در میدان، در مختلف میدان، در مختلف فیلدز اینها اردویشی هم اکتیویتی های خور که است مطابق امزو استطاعت خو، قابلیت خو باید انجام بیده که درو نموشه، لیکن اینها متحریک خورد از این سلسله در موج سوم شروع کردن. اینها امیر میگفتن که در موج سوم از لحاظ جنسیتی و جندر بودن فرق ما بین مرد و زن که است وجود نداره. یک موج دیگه هم گفته شده. خب او در اون موج که است مگه می تو، در حساب می تو اگر شما در گوگل سرچ کنین می تو در بارشی، یعنی METOO، در بارش که است مطالب بیان شده که در زی موج چهارم هم میتونه انسان شیره بگشیره.
در مرحله بعدی که در خدمت شما باید مطالب عرض کنم فمینیست های مسلمان است که هرچند که این فمینیست های مسلمان از امو فمینیست های غربی و اروپی مالک متاثر شدن و خودونچی افکار سیکولار دارن، اگر ما بخوای یک جمله کوتاه تعریف از اینا کنی، می تعریف فمینیسم اسلامی را میتونی بگی از لحاظ کلی طور پر، یعنی از لحاظ کلی اینها در باره زنها در اسلام بحث منن و میخوای که زنها مثل مردا در تمام فیلدز زندگی حق شرکت داشته باشه. نکته ای که در فمینیسم اسلامی باید گفته شونه ای است که امی فمینیستای مسلمان اینها همو قرآن را محور گفتگو قرار داده و خودون چی آماده باید گفته تفسیرهایی کنی و بلکه قرآن که از گذشته تا حالی که تفسیر شده اینا مردانه تفسیر شده، یعنی یک مردها بیشتر نظرات مردانگی یا مردانه بودن چی بوده و اینا تفسیر لیکایی کده. بعض اوقات برای آیات قرآن هم اینا اشکال مونه، ضمایری که در قرآن برای خدا استعمال شده مانند قل هو الله احد، خب ضمیر هو یعنی برای مذکر است، چرا گفته برای مرد استعمال نشده، لذا اینها در بعض جایا هم مایا آیات قرآن را که مورد نقد قرار میده، روایات را مورد نقد قرار میدن، خود آیات قرآن را گفتم تر مورد نقد قرار میدن، مورد شبهه قرار میدن و از اون طرف میگه که نه اسلام برابری زن و مرد را که خواستار شسته، ای امو ترادیشنل سنت جامعه میتر بوده، مردم امو کستم شیر اسم رواج میتر بوده که برای زنها در طول از سالها 14 سال ظلم واقع شده، یعنی مورد ظلم قرار گرفته زنها و حق شی و حقوق شی در تمام فیلد سیاسی، اقتصادی، فیملیز و غیره داده نشده. لذا یک بعضیا که فمینیزای اسلامی را فمینیستای مسلمان را مورد نقد قرار میده، اونا میگه شما دوچار تناقض شدین، یک جایی میگین که قرآنی تر گفته برای قرآن عامله مونین، یک جایی میگین نه قرآن نیه بلکه امو سوسایتی انوایرمنت امو اتمسفیری سوسایتی زنها را مورد ظلم قرار داده. لذا ما ان شاء الله استی اگر تنیستیم این نقده هایش را برای شما ما بیان مونم. عزیزان من، ما پیشنهاد دفعم در خدمت شما بعضی نامها را گفتم برای این نامها برین شما بایودیتیشر فقط سرچ کن و توخین که امو دوسیه لین اینا درباره زنها و درباره حقوق و رایتس زنها اینا چی گفته فیمیلز که کلانترین از اینا است فاطمه میرنیسیه دخل از مصر بوده، اسما برلاس است، یعنی دویمنیشی رفعت حسن است. خب اینجا ما شما گفته نمیتونیم که ما تیز میگم، لذا اولنیشی فاطمه میرنیسیه، دویمنیشی اسما برلاس است، سیمنیشی رفعت حسن است، سعدیه شیخ است، لیلا احمد است و کشیا علی است و آمینه ودود است. امو افرادهای مهم فمینیستای مسلمان است که مطالب را از قرآن گرفتن و محوریت بحث خود را تفسیر قرآن قرار داده و گفته باید قرآن جایگزین شونه و تفاسیرشی باید یک نوع تفاسیر شونه و نوع مطالعه قرآن را باید قرار بدی. دیگه ای که بسیار مهم در نظر من مایه ایه که امو مبانی را باید دیسکس کنی که فمینیستا بطور اور حالینی مطلق طور پر که توخ کنی چی فمینیستای مسلمان بگر چی فمینیستای غیر مسلمان بگر، وقتی ما اینا توخ کنی باید مبناهایش زیربنایش که اینها در چیز تکیه زده مطالب خور میخواه درباره زن و حقوق زن میخواه بیان کنه. اگر ما اصولها را متوجه شونی، پیش فرض های از را متوجه شونی و اونها را زیراب شر بزنی، مورد نقد قرار بدی، مورد حمله قرار بدی و اونها رو خراب کنی، پس مو میتونی فمینیسم را دمنی معاشی خو که غلط گبا میزنه و مغالطه ها مونه میسگایت مونه، اونها رو مو میتونی از اونا جوانهای خود بچاو کنی یا خود مو حداقل کسته بچاو شونی. کلانترین پیش فرض از اینا یا زیر مبنای از اینا کسته هیومینیزم است. دمنی فارسی میگه اومانیزم، دمنی دیگه الفاظ میگه انسان گرایی. هومانیزم کی وقتی میگه یا هیومنیزم کی میگه در مقابل چی خدا محوری قرار میگیره، خدا گرایی قرار میگیره، خدا قرار میگیره. این هم میگه که تمام مسئله اسمو دنیا بلکه او انسان است. انسان باید محوری بحث قرار بگیره و یعنی انسان مصدر تشریع باید باشد. وقتی که مصدر تشریع انسان بود، خب اتوماتیکلی روی بریشی که اگر وحی آمد، وحی قرآن آمد و
آموزه های دینی ما، تعلیمات اسلامی ما اونجا دیگه اگر مطلب که گبایز نه ټکراو پیدا کړ موږ مونر قبول نه درچر چون کې د منی هیومنیزم کې مبنای شي وخت کې متوغمنی اونجا زانی من امیر نکته توجه کن که مسئله هیومنیزم اینها بیشتر بر تکیه که مونه بر عقل تکیه مونه، عقل بشری را معیار قرار میده. وقتی عقل بشری را اینا معیار قرار داد و ایران موږ د منی علم فلسفه عقل گرایی که در مقابلش وحی را کنار میله، در مقابلش روایات کنار میله، در مقابلش آیات ارکسته آیات قرآنی را کنار میله. بس برای عقل خسته موږ باید تکیه کنی. لذا اینها اگر مو اینی مباحثی زینارم زیر مبناهای زناره که برایشی دیسکس کنی و دمزود ته مسئله برسی مو میتونی مسائلی حتی هیومنیزم را هم زیرابشی بزنی و خود فیمینیزم را از بین میتونی ببری، سکولاریسم را از بین میتونی ببری. البته او د فرست استپ که ضروریه مو باید مطالب از نار متوجه شدیم. وارم که مطالبی که در خدمت شما بیان کردم مفید ثابت شده باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.